سلام به کانال نرگس بانو خوش اومدید. امروز در خدمتتون هستم با آموزش بسیار ساده شیرینی ناپلونی که فقط 3 قلم وسیله لازم دارین. اولین چیزی که شما نیاز دارین برای شیرینی ناپلونی خمیر هزارلا هستش که اکثر فروشگاه ها دارن. روه و رئال من تهیه میکنم معمولا، ولی فروشگاه دیگه هم حتما دارن. و این خمیر هزارلا که خیلی هم کاربرد داره، مثل همین شیرینی ناپلونی، شیرینی زبون، شیرینی پاپیونی و خیلی از غذاهایی که میشه حالا به عنوان با چیزای ساده، حالا گوشت کرده، حالا هر چیزی که ممکنه که شما خودتون دوست داشته باشین انجام بدید. ولی امروز من میخوام با این خمیر بهتون شیرینی ناپلونی رو یاد بدم که بسیار ساده و خوشمزه هستش. و ما به خامه نیاز داریم. خامرم که من قبلا ویدیوشو براتون گذاشتم، لینکش همین بالا براتون میذارم، میتونید برید از همونجا نگاه کنید و ببینید که چجوری میتونید تهیه کنید. و تقریبا به 50 گرم پودر قندم نیاز داریم، چون که مواد خیلی کمی لازم داشت من اینجوری بهتون اومدم نشون دادم. خب ما اول از همه خمیر هزارلامون و این خمیره رو باز میکنیم و به برش های تقریبا مساوی برش میزنیم و میذاریم داخل فر. قبل از اینکه این کارو بکنین حتما فرتون رو با درجه حرارت بالا روشن بکنین تا بذارین فر خوب داغ بشه. وقتی که این خمیرتون رو گذاشتین داخل فر، وقتی حرارت بالا باشه این سطح روی خمیرتون پف میکنه و حواستون باشه به محض اینکه پف کرد درجه حرارت رو بیاریم پایین که نسوزه روش و بتونه لایه های زیری خمیر هم برشته بشه براتون. حالا بریم با هم دیگه ببینیم که چطور پیش میریم. خب من این خمیری که این سری من گرفتم به صورت دایره هستش، ولی خمیرهای مستطیل شکلش هم هستش که تو همون فروشگاه میتونین توجه کنین به این موضوع. خب این خمیر رو من اول میخوام یعنی به برش های مساوی تقسیم کنم. خب و اطراف این خمیر رو هم دور نمیریزیم، اصلا نگران نباشین و ازش استفاده میکنیم. خب وقتی برشتون رو زدیم میذارین داخل فر. خب ما از فر در آوردیم خمیرمون رو، میبینید که به چه صورت هستش. خمیرهای فوق العاده خشکه و جذاب شده. خب من میخواستم اینجا یه نکته رو خدمتتون بگم که ممکنه برای بعضیاتون سوال باشه که چرا من خمیر هزارلایم گرد هستش و مستطیل نیست. دلیلش این بود که من قبلا چند تا از این خریده بودم و برای غذا استفاده کرده بودم. این یه دونه باقی مونده بود و ما امروز هوس شیرینی ناپلونی کردیم و گفتیم که با این شیرینی ناپلونی درست کنیم. برام مهم نبود که گرد باشه یا مستطیلی و گفتم که حالا که دارم درست میکنم اینم با شما به اشتراک بذارم. همینطور که میبینید اینجا نوشته، حالا نمیدونم بشه راحت خوند یا نه، اینجا نوشته غوند، یعنی اینکه به صورت دایره هستش و قطرش هم 26 سانتی متر هستش. شما اگر میخواین بخرین حواستون باشه اگر که مثلا مستطیلی میخواین باید تو این شکل هم اگر ببینید تو این شکل هم نشون داده که گرده و تو مثلا اونایی که مستطیل هستش بازم تو اونجا اندازه ها رو نوشته و شکلی هم که اینجا گذاشته به صورت مستطیل هستش. میریم ادامه یه ویدیو رو با هم دیگه میبینیم و میبینیم که چطور پیش میره. خب این خمیر رو ما از داخل فر در آوردیم و اولین کاری که میکنیم اینایی که کوچیک هستن رو میذاریم کنار، اصلا باشون کاری نداریم فعلا. خب و در واقع همین چند تا برای ما باقی میمونه. رویه های کارمون رو ما جدا باید بکنیم همه رو، به همین راحتی سوا میشه. خب وقتی که این کار رو انجام دادین تمام اینا رو پودر میکنین و با پودر قند مخلوط میکنین.
حالا خامه رو بین لایه ها میزنیم که خامه بستگی به خودتون داره که چقدر میخواین از خامه استفاده کنین. حالا کم یا زیادش دیگه سلیقه‌ای هستش. من مابین اینا که خامه میریزم یه کمی از همین پودره میریزم و این ورش هم که خامه زدم میذارم روش که بچسبم به هم دیگه. شما میتونید تعداد لایه هاتون رو 3 تا کنید یا 2 تا یا حالات بستگی به هر چی که خودتون دوست دارید. ولی من میخوام همین 2 لایه باشه و روش رو اینجوری میتونید تزیین کنید یا اینکه دور تا دور کارتون رو هم خامه بزنید. خب اینم از شیرینی ناپلونی بسیار ساده ما که هم خوشمزه است و لذیذه و خیلی هم طرفدار داره و دیدین که چقدر ساده و راحت درست میشه و خیلی هم کم هزینه است. امیدوارم که درست کنی و در کنار عزیزانتون یه عصرونه خوشمزه رو به یادگار بذارین. مرسی که با من همراه بودین. خدا نگهدارتون.